خیلی هم کلبه‌های گرم، رستوران کوهستان، چای مینو و غذا رستوران کوهستان چای خیلی غذا بفرمایید خیلی گرم. بالا میگیر اصلا دیگه بابا رو طبقات بالا هست چای خیلی غذا بالا کل بالا چای گرم سالن گرم بنج با صفحه بالا یه نگاه نیست بالا چه کل بالا چه نام این بالا حالا چشونه چه گرم کبابی برنجی نونه داخل اون غذا هست بالا نگاه کن خانم حالا چه چای گرم چای گرم داریم بفرمایید خانم عکس نمی‌خوایم بگیریم؟ نه با کنای زعلا بنیم سرش دفاعی نره حالا سم حرف من نمیگیره حالا اصلا
از خدا ازت نگیر. اون یکی بالایی هم میذاری میزونی خب خودم رو کنده شده اونم ازی شده و برای چقدر بردی دیدش که کنده باشه باش کنده شده کنده شده صدر غذا بگیر قایل را غذا مل کنیم چای غذا را خیلی خوش شده خدا خوش این بالا بشید بالا رو آیا غذا این دارید؟ آیا میدونستید ما تخفیف داریم؟ اینه ما رو ببینیم با آقا با صفحه ما رو ببینیم بخواد شیش دقیقه قایجی باید رو بستم داریم قردا به شرط کیفیت قردا بودیم خیلی روزان باید بچه‌ها چای خیلی 200 تومن بزنم افتخار به دوستان حالا باغ گل آلاشی‌های رو بسته باغ بخاری و کرسی‌های سنتی بدون خانم بالا میشین غذا شای گنجین هم دارید بفرمایید غذایی که بالا آقا بلند ترین شما خانم این بالا طبقه که 200 تومانی غذا نمیشه آقا چای دیگه بدا بزنی بالا بشید بیا 15 طبقه است چای بدا غذا چای غذا 200 خانم غذا میل کنین چای غذا رو ایران
خانم ها و آقایان با دستای خود روبرو هستند. از طبقه آلاجی نقاب‌شاه غذا بخوری اگه غذا میخوری چای اینو غذا حالا چقدر گرم داره لب بخوری و بره کرسی اونجا این خانم زیر کرسی بشین جای گرم. خانم این بغل میشه کرسی داریم ما هست باقالی بلان قیدون چه بفرد خوش اومدید خانم کرسیمون هم گرمه نمیشینید بفهم تنقل طول آرسته چای غیر قصد بس بفرمایید بشین اینجا منم گرم چای زغالی آش بخوریم سلام جا برام نشست دارم ما شرشی لبو باقالی سلام صبح بخیر بشین گرم شام دارم زنده ویو دریا
خانوات هم برمیگرده محافظ ما لباشک خانم برید